دنباله عرایض دیشب گذشتهمون. دیشب در جلسه و اینا یه مقداری صحبت کردیم راجع به حقوقی که پدر و مادر دارن راجع به اولادا و فرزندا، وظیفهشون چیه در مقابل آستانه پدر و مادراشون. بشین آجون، بشین جونم وسط جلسه، بشین بابا، بشین بابا. خب چرا اومدی بابا؟ چیه بابا؟ برای چی اومدی؟ خیلی این بچه اومده این پول مادرش نزد مهدیه کرده بود، الحمدلله حاجتشون برآورده شده. خدای حوایج همه این مردم رو برار انشاءالله. امشب راجع به 2 تا مطلب تکیه میکنم و دقت کنید آیون. اولا جوانهای عزیز، راجع به حقوقی که شما دارید به گردن پدر مادرها و بعدم اون حقی که پدر و مادر به گردن شما دارید. چون نوعا مردم خیال میکنن فقط پدر و مادرها حق دارن، اولادا حق ندارن. نه، شما هم حق دارید. حقوقتون رو میگم حالا. الحقی که فرزند به گردن پدر و مادر داره اینه، اون وقتی که من و شما میریم برای خواستگاری دختر مردم یه زن برای خودمون انتخاب کنیم، این بچه‌ای که هنوز دنیا نیومده نطفه‌اش تو صلب باباست، یه حق داره به گردن این بابا. چه حقی؟ حق انتخاب یه مادر خوب. تنها شما زن برای خودت نرفتی بگیری، رفتی یه زن بگیری 30 سال زن خودت باشه و 28 سال مادر باشه برای 5-6 تا بچه. برای اینا چه مادری انتخاب کردی؟ چی رو گرفتی؟ یه زن بی حجاب، یه زن بی عفت، یه زن بی حیا، یه زنی که دارای 5 تا بچه شده نمازشو بلدی بخونه. از یه خانواده شما دختر انتخاب کردی که باباش اصلا هر رو از بر از نظر دین تمیز نمیده. از یه خانواده رفتی وسط کردی و زن گرفتی که این دختر تا تلویزیون بزرگ شده. بله، سر صبحشون شراب بوده، سر صبحشون قمار بوده، تو منزلشون اصلا زن و مردی نداشته، محرم و نامحرمی نمیفهمیدن یعنی چه. از همچه خانواده شما دختر انتخاب کردی برای خودت که زنت باشد و مادر برای بچه ها. شما ظلم کردی به این بچه ها، خیانت کردی به بچه ها، تعدی کردی به بچه ها، حقشون رو پامال کردی، حقشون رو له کردی، بد کردی. چه مادری گرفتی برای اینا؟ این یک. حق دارن به گردن شما، اما کار داد دست شما. خدا انتخاب کنی یه مادر خوب برای اینا، چرا نکردی؟ این یکی. توجه کنید، حق یه مادر خوب، این کاری که نکردی. آقای عزیز، حتی شما که دختر داری، اولاد داری، برادر عزیز، هر که از در خونه اومد تو میلیارد داره، خونه داره، باغ داره، ماشین داره، کینچه داره، سرا داره، مای 2000 تومن داره، مای 5000 تومن داره، اینا چشم تو الپله نکنه. ببین پسر دین داره یا نه، این دختر رو به هر کسی نده. بگم من امام صادق علیه السلام فرمود هر کس شب جمعه آخر ماه رمضان، خدا ما که قدر ما رمضان رو ندونستیم، مگه امشب یه کاری بود؟ تا امشب که نتونست. و قبل از احیا وظیفه رو میدونم این تبلیغ رو بکنم. دینم میگه بگو، ایمانم میگه بگو، امام زمان دوستیم میگه بگو، علی دوستیم میگه بگو. امام صادق میگه ای بابا دختر دارا. امام صادق میگه هر کس دخترش را عمدن به
یک داماد مشروب خور بده مثلی که دخترشو به زنا دادن. این داماده ببین کیه؟ این چیه؟ ناموسته. تو خونه کی داره میده؟ ها؟ به هر کسی دختر دادی؟ از هر کسی دختر گرفتی؟ ده اینقدر اسلام با شرابخورا بده، اینقدر با میگسارا بده. پیغمبر میگه اگه یه عرقخور مریض شد دیدنش نری. پیغمبر میگه اگه یه عرقخور مریض شد دیدنش نرو. این پسره که شیشه آبجو عقب ماشینشه تو درن سقوط کرده تو جاده دریا مریض شد، دست پاش شکست، مردنی هم بود تو مریض خونه. پیغمبر میگه اگه مسلمونی گوش به حرف من میکنی، چون این تو وادی عرق و شرابه، تو وادی ما نیستا، اصلا دیدنش نرو، قطع رابطه کن. گوش داری؟ هر جوانی آمد میگسار سراغ دختر تو بشنده. پیغمبر میگه اگه یه آدم مشروب خور مرد، مسلمان ها اگه با حالت شراب خوارگی مرد تشییع جنازش نکن. عجب. من یه خاطره‌ای دارم بگم، تشدید نشه، تکرار نشه دیگه. اون چیه؟ یه زنی بود تو تهران، از آوازخونه ها و غناخونه ها و رقاصه ها بود. یه اسم عجیب غریبی هم داشت. 3-4 سال پیش تو ماشین فلوکس واگنش نشسته بود. ماه رمضان بود. من مسجد ولیعصر خیابون حشمت‌الدوله میرفتم منبر. تو روزنامه هم نوشتم یه همینطور که مست کرده بود ماه رمضان، پشت فرمونم نشسته بود، زده بود به یه درخت کنار تو خیابون. خوندیزی مغزی پیدا کرد، بردنش مریض خونه، سقط شد، مرد. اسمش چی بود؟ مهوش. تو بلدی بارکالله. بله خب مهوش. حالا موش بود، مهوش بود، هرچی بود که علایه حال نه میدونم، حالا من شوخی میکنم. اسمش آدم بلد باشه، حالا اسم شرابم بلده، اسم عرقم بلده، بده؟ نه، اسمش تونی. خدا کنه دنبال این برنامه ها نباشه. خدا کنه اگر دنبال این برنامه هم بودین، این شب جمعه آخر ماه رمضان، شب جمعه آخر این کارامون باشه، ببوسیم تو مهدیه، بذاریم زمین، دیگه نریم دنبالش و امامت صاحب این خونه رو ضامن بدیم و خودمون رو خلاص کنیم از گناه. این مهوش لعنت الله علیه، آقا وقتی سقط شد، مرد، یادم نمیره. یکی از دوستان اومده بود پا منبر، هر روز اومد مسجد ولیعصر، یه روز دیدم اومده، آقا رنگ پریده، حال عجیب. گفتم چته بعد منبر؟ بهش گفتم، گفت حاج آقا یه صحنه‌ای رو دیدم، گاهی دهن روز آتش گرفتم. گفتم چه صحنه‌ای رو دیدی؟ گفت خدا میدونه، از دم دروازه میدان شوش اونجا تا نزدیک ابن بابوی قریب 50,000 نفر جمعیت دنبال جنازه این زن رقاصه بود. توی تهران رو میگم، پشت کوه قاف رو نمیگم. 50,000 نفر آدم اینا مسلمون بودن و دنبال جنازه یه زن رقاصه را آسیدن که این مست بوده و خورده به یه درخت چنار و خوندیزی مغزی پیدا کرده. اینا مسلمون بودن. ما رمضان بله لا اله. آیا عزیز، پیغمبر میگه دختر وقتی خواسته بگیر از یه خانواده اصیل بگیر، از یه خانواده نجیب بگیر. ایاکم بخضراء الدمن. پیغمبر میگه بپرهیزید از اون سبزه خوشگل کنار خاکروبه. گفتن یعنی چه؟ فرمود یعنی نگیرید اون دختر زیبایی که در میان یه خانواده آلوده اومده بالا، به جهت یه دختر پرورش دینی نداره، زندگی تو به لجن میکشه. این بچه های بیگناه مظلوم تو رو دامن یه خانم تربیت نشده نگذار، رو دامن یه دختری که باباش با میگساری اینو بزرگ کرده نگذار. آی دینی ها، از دینی ها زن بگیری، توش گیر میکنی بردا.
دختر مردم آوردی تو خونت، زنت شد، حالا بنات شما بری لقمه پیدا کنی از راه حلال، اون لقمه غذا بره تو گلو بره تو معده و بشه خون و از 40 قطره خون 1 قطره منی و اصلا ریشه این بچه رو شما میخوای پایه‌گذاری کنی. این نوری که در میاری نطفه بچه درست کنی، یا این نونا باید از ربا نباشد، از کم فروشی نباشد، از غش در معامله نباشد، پول حلال باشه، لقمه حلال باشه تا نطفه پاک درست بشه. حق داره این بچه. از چه لقمه پای گذارش کردی؟ دیدین از کجا شروع کردیم ما؟ یه حق دیگه داره. چیه؟ امام صادق میگه این زنه وقتی در حال حیضه خون میبینه، در اون وقت با زنه تماس نگیری نطفه این بچه رو تو خون حیض بگذاری، یا حرامه. اگه این کار کردن چطور میشه؟ امام صادق میگه اگه نطفه بچه هاتون رو تو خون حیض بگذارین، وقتی این بچه دنیا بیاد هر کارش بکنی علاقه به ما آل محمد پیدا نمیکنه. بچه تو رحم قرار گرفت، 9 ماه دورشه، بچه دنیا اومد، حق دیگه هم داره این بچه هاره. چه حقی؟ وقتی پاشو گذاشت توی دنیا، اذان به گوش راست، اقامه به گوش چپ. حق دیگه چیه؟ حق نام نیکه، اسم خوب روش بیداره. بابا خیال میکنی همش تو حق داری، اینا حق داره. حق نام نیک، اسم خوب روش بیدار. اگه پسره بگذار منوچه، ایرج، خسرو، هوشنگ، امثال اینا. اگر دختر میذاریم مهین، شهین، شعله، امثال اینجور اسما. نه اینکه شما از حسن، حسین، باقر، صادق، علی، مرتضی، مصطفی، مجتبی، هادی، مهدی، کاظم، رضا بدت میاد. نه این که شما از زهره، زهرا، فاطمه، راضیه، مرضیه، خدیجه، انسیه، بتول، صدیقه، معصومه، هاجر، مریم، حوا بدت میاد. اسم پسر و دخترت برو از جبرا بگیر، مال 14 قرن پیش بذارو. همین اسم خوبم رو بچه گذاشتی، دیگه چه حقی داره این بچه؟ یک حق دیگه این بچه داره. اون حق چیه که مهمترین حق است؟ حق تعلیم و تربیت. چرا جلوی بچه تو خونه به زنت فحش میدی؟ چرا حرف رکیک میزنی؟ چرا صبح پا نمیشی نماز بخونی؟ ها؟ چرا جلو این بچه‌ای که هنوز پرده حیاش دریده نشده یه کارهای بی‌حیایی و بی‌شرمی و دریدگی میکنی؟ چرا جلو چشم این بچه چشم بسته برنامه‌های کثیر تلویزیون رو روشن میکنی صحنه‌های ننگ آور ببینن؟ چرا دست این زن و بچه تو میگیری عصر جمعه تو ماشین میشونی سینما میبری فیلم منافی با عفت نشون میدی؟ تعلیم و تربیت دینی ده. این بچه انعامش دست توست، این زن اختیارش دست توست. آی مسئول این خانواده، آی سرپرستی زندگی، آی گرفتار روز قیامت، به فکر اون روز باش. چی کردی؟ بله چی کردی؟ او از لقمش، او از وقت تماس با زن در حال ناپاکی، این از وقت دنیا آمدن، این از اسم بچه، این از تعلیم و تربیت بچه. من از کجاش بگم به کدوم وظیفه از وظایفت عمل کردی آقای مسلمان نسبتی بچه و نون حال زندگی؟ دخترش 6 سالشه، میدونم بالغه نیست، رو گرفتن برش لازم نیست، موی ای دختر دیدن حرام نیست، هنوز بالغه نیست. اما ای آقا، ای بابا، ای مادر، ای
خواهر این دختر 6 ساله را وقتی مثل عروسک درستش میکنی، جوراب سفید پاش میکنی نازک، پیراهن دامن کوتاه تنش میکنی، موی سرش آروگارسون کردی، دنبال زنه راش انداختی تو خیابون، این عروسک داره میدوه به جان ولی گهد قسم پس فردا که این بچه دختر 9 سالش تموم میشه، چادر گرفتن به سر واجب میشه، رو گرفتنش واجب میشه، مو پوشیدنش واجب میشه، دیگه حریف این نمیشه چادر سرش کنه. از حالا تمرینش بده، یواش یواش یادش بده. اچھا اینم یه حد. بچه بزرگ شد، پسر بزرگ شد، دختر بزرگ شد، یک حد دیگه به گردنت داره، او حد ازدواجه. اسلام به پسره میگه خودسرانه آقا بالاتر نشو، برو دختر انتخاب کن، نامه عاشقانه به این و اون ننویس، نامه نگاری نکن، 2-3 سال سر کوچه ها تو خیابون مسلمونا وای نستا به این همه ناموس مردم مطلق بگو، اینقدر به دخترهای مردم شانه نزن، اینقدر آشنایی با نوامیس مردم پیدا نکن. دخترها بی عفت شدن، تو تقوا و ورعت کو، دخترها بی عصمت شدن، تو حیاء دینیت کو. ای بچه علی، ای بچه شیعه، ای بچه قرآن، ای پسر دین، تو چرا اینجوری؟ بله چرا اینجوری؟ جلوی دخترهات رو بگیرید، برای خاطر قرآن، برای خاطر اسلام، برای خاطر علی، برای خاطر دین، برای خاطر حجاب، برای خاطر عفت، برای خاطر عصمت، برای خاطر امام زمان بیابونگرد، برای خاطر او آقایی که قلبش از دست کار من و شما داره میپکد و منفجر میشود، برای خاطر او آقا چادر سر زناتون بکنید. این بی حیایی ها و رسوایی ها را از تو این محیط های اسلامی جمع کنید. این چه رسوایی است مسلمونا؟ این چه دین دارید؟ این چه ایمان دارید؟ قرآن رو سرت گرفتی، شب احیای ماه رمضان و شب جمعه 15 تا آیه از آیاتی قرآن راجع به حجابه، چرا زیر پاهاتون گذاشتید له کردید؟ کو حجاب ناموساتون؟ کو؟ کار مرکب رو سر گرفتید. اگر بعد از جلسه احیای شب جمعه مهدیه، اگر بعد از جلسه احیای شب جمعه مهدیه وضع چادرهای زنها و دخترها و عفت و عصمت زنهاتون عوض شد، معلوم میشه شرکتتون تو این جلسه دینی اثری براتون داشته و خیر و فیضی بردید. و الا اگر آدم اولی باشید بی خود آمدید 2-3 ساعت اینجور فشرده نشستید، برید راحت تو خونه هاتون بگیرید بخوابید. آی مردمی که بی تبلیغات دینی گوش نمی کنید، آی مردمی که خودسرانه به هر طرفی میخواهید دارید میرید، آی مردمی که قرآن رو له کردید، آی مردمی که قرآن رو پامال کردید، عملا به شما ها میگم، آی بازاری ها، آی کسبه، آی مردمی که تو معاملات و خرید و فروشید، برادرها به شما ها میگم، اگر بعد از جلسه احیای مهدیه و این سلسله مطالب و حرفا و تبلیغات وضع رباخواری شما در برنامه کسب و کار عوض شد، معلوم میشه این تبلیغاتی دل شب در شما اثر داشته، بازم بیایید بهره ببرید. و الا اگر بنا باشه همینجور هی بیاید بنشینید و برید یه نوچی پا منبر بکنید، اما این تبلیغات دینی رو تو کارهاتون پیاده نکنید، بی خود آمدید. 7 آیه از آیاتی قرآن راجع به لباس کو؟ ابن جعفر میگه هر کی 1 درهم ربا بخورد مثل اینه که 36 مرتبه با یکی از محرماش که یکی مادرش باشه تو خانه کعبه زنا کرده باشه.
شب جمعه اومدید حدیث بشنوی؟ چشم. پیغمبر فرمود ابیذر جان در میان جهنم یک کوهیه مرتب از این کوه شعله های آتش میره بالا، یک مش بالای این کوه معذبن، نمیتونن پایین بیان نه اونجا طاقت دارن بمانن. ابیذر گفت یا رسول الله اینایی که اینجور گرفتار بالای اون کوهن اینا کیان؟ فرمود رباخوران. اگر عقیده به این حرفان نداری چرا آمدی اینجا نشستی؟ اگر عقیده داری چرا میشنوی عمل نمی کنی؟ خودتون رو گول میزنید یا ما رو؟ کدوم یکیش؟ این حقوق بچه ها بود. اما حقی که پدر و مادر داره ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما. آی بچه ها، آی پسرها، آی دخترها، فرزندا، اولادا، حق ندارید به صورت پدر مادرتون اخم کنید، حق ندارید صورتتون رو به هم بکشید، حق ندارید ترش به قیافه پدر و مادر نگاه کنید. اگر نگاه کنید عاق پدر و مادری. قرآن میگه ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما. شما باباتو سیلی میزنید، شما پدرتو از تو خونه بیرون میکنی، شما کنار سفره با زن جوان تازه به هم رسیدت نشستی دارین چلو قیمه میخورین، زیر چشمی داری به این مادر پیرزنت که نمیتونه درست غذا بخوره مسخره میکنی، چشمک میزنی، با زنت میخندی. این پیرزن بفهمد و بداند، آهسته آه بکشد و گوشه چشمش پر از اشک بشود از این بیادبی تو جوان. این طرز زندگی و پدرداری و مادرداریه. چشمتون به یه زن جوان که میفته مادرتون رو فراموش میکنید، چشمتون به یه جوان میفته باباتون رو مسخره میکنید. یکی از این محترمین آمده بود، خدا شاهده، یه شب در منزل ما، شاید ساعت 11 شب بود، خیلی منقلبم کردی پیرمرد. حاجا 10 دقیقه درد دل دارم، این قلبم داره پاره میشه، میخوام درد دل ما بگم و برم، اجازه بدید؟ گفتم بیا تو. من یکی از آخونده روباز آغوش بازم به مردم، اون که ازم بیاد به ولی که هست مضایقه نیست. اگه یه وقتی نسبت به کسی کوتاهی در خدمت کردم ازم نیومده، اصلا از دعاها اینه خدایا وضع منو یه جوری قرار بده هر که هر کاری به من مراجعه کرد کلمه نه و نمیتونم تو دهن من نباشه. اما گاهی خب نمیشه، چه کنم؟ اومد گفتم چیه درد دلت داره؟ گفت دیشب پسر ما اومده خونه، گفته بابا فردا شب هوشته داری رفقا جوونام میخوان شام بیام اینجا. گفتم خوب کاری میکنی پدرتون بیان اینجا، من کمال محبت و نسبت به اولادام دارم. پسرم اومده، شام درست کردیم، میوه همه جور آوردیم، پذیرایی کردم. من برای آبروی بچم گفتم 10 دقیقه برم توی اتاق جلو به این جوونا به پسرم احترام کنن، نگن این بابا نداره یا بابا داره، اصلا ارزش براش قائل نیست. من رفتم نشدم احوال یکیشون رو پرسیدم، تعارفشون کردم، خوش آمدید، مشرف فرمودید، فلان از این حرفا، چرا کم اینجا میایید، دوبارم تشریف بیارید. خب فرمایشی ندارید، خدا به شما اومدید بیرون که اینا جوونن راحت باشن. گفت در اتاق اومدم بیرون، پشت در داشتم کفشمو پام می‌کردم، دیدم یکی از این جوونا چون منو نمیشناخت به پسرم گفت این کی بودی؟ پیرمرده. گفت این نوکرمونه. ای خاک به این دهن، ای خورد بشه این دهن، اینقدر جوان مغرور، اینقدر جوان بی‌ادب، اینقدر جوان هتاک، اینقدر جوان نمک نشناس، اینقدر پدرکش بابا تو نوکر معرف. بله 4 تا جوان اینجور مغرورت کرد، 4 تا جوان اینقدر بی خودت کرد از خوده، دیگه بابات هم به بابایی قبول نداری؟ آره جوانای خورده کوتاه بیان، اگه خیر دنیا و آخرت کن دست باباتون رو ببوسید، خیر دنیا و آخرت میخوای التماسش کن دعات کنی، دنیا و آخرت میخوای باباتو از خودت راضی کن، مادرم همین. عجب. حالا آیه‌ای که اول منبرم خوندم بخونم. و اذ قال موسی لقومه ان الله یأمرکم ان تذبحوا بقرة قالوا اتتخذنا هزوا قال اعوذ بالله ان اكون من الجاهلین. بی خود از این قرآن جدا شدید، بعد کردید فاصله گیرید.
قضیهشو بگم. یک جوونی تو بنی اسرائیل، پسر تاجر بعدش خیلی عالی، یک بابای فقیر بیچاره‌ای داشت. آیونه که دستتون به دهناتون میرسه و باباهاتون مادراتون فقیرن بیشتر رعایت کنید، چون اونا دل شکستگی خودشونو دارن، دیگه طاقت این بی‌اعتنایی و این نیشای زبون شما رو ندارن. من از خوشحالیام میدونید چیه؟ میدونید من منبر خیلی رفتم، جمعیتم خیلی دیدم، اما به جان صاحب این مؤسسه امام قسم از خوشحالی مینه تو این فضای بزرگ مهدیه ای سیل جمعیت اگه ما 50 تا پیرمرد بتونیم پیدا کنیم تو شما تمام جوان خدا به زهرا قسمت میدم در این دل شب جمعه از این مردم دستگیری کن. به زهرا قسمت میدم خدایا این جوانای ما را از چنگال یک مش مغرض و معاند که دشمن دینت و دشمن علی هستن نجات بدی. این جوانای ما را بیشتر از اینا پابند به قرآن اهل بیت کن. خدایا سعادت دنیا و آخرت و نصیب اینا کن. خدایا این مردم رو گرفتار نکن. خدایا این مردم رو مبتلا نکن. خدایا این مردم رو غصه‌دار نکن. خدایا به حق زهرای مردم رو امشب خوشحال کن. پسر خیلی بدش بود، یا 10-15 رو گذشت این خبر از بابا نداره، پا شد آمد خونه بابا، دید بعد اینا خیلی پریشون شده، خیلی زیاد. حالا میخواد بابا رو برداره با مادر بیاره تو زندگیش پیش خودش، اما دلش هم نمیخواد بگه برای 4 تا لقمه بیان پیش من، میخواد مؤدبانه رفتار کنه. چجور بگه؟ آی زرنگوری پسره. میدونی چی گفت؟ آمد گفت بابا جان گواره گفت من از شما گله دارم. گفت از من؟ گواره گفت چه گله داری بابا؟ من چه کردم؟ گفت بابا جان من پدری به مثل شما کم لطف ندید. گفت چرا؟ بیچاره زرنگا. گفت بابا جان شما پسرتو انداختی روی همه ثروت و مکنت و تو انداخت، یا نمیگه من پیدا کردم توی چی نداشتی، میگه تو پسرتو انداختی روی همه ثروت و مکنت و دارایی و تمکن و اینا، خودتو کشیدی کنار راحتی کنی. نمیگی من جوان نپخته بی تجربه یه وقت عوضی برم گرفتار بشم باز خودت بسوزی. تو چرا نمیای بالا سر من بشینی به من بگی چه کنم؟ یک جوری حرفو پیاده کرد که من محتاج به فکر تو هم. اصلا اگه نیایی من عقب موندم. اما با این لحن بابا رو برداشت بود، آورد تو زندگی. بابا رو نشون تاخچه بالا، شاگرداشو جمع کرد. گفت شاگردا؟ گفتن بله آقا. گفت چند تا شاگرد بودین تو امروز؟ گفتن ما 12 تا. گفت از امروز این مغازه 13 تا شاگرد داره. گفتن یکی 13میش کیه؟ گفت خود من. گفتن پس استاد کیه؟ گفت بابا. باباشو تو شاگردا بزرگ کرد. آی جوونا پدرتون رو اگه احترام کنید و بزرگش کنید به خودتون احترام کردید، خودتون بزرگ شدید. چون شما با یه شاخه علی درختید، درخت اگه محترم بشه شاخش هم محترمه. مشکلی؟ خیلی بابا یه روز پدر قبا شدن آورده یادتونه ثابت کسبن لباساشون بلند بود مثل ما آخوندا، قباشون بلند، از بیپولی کوتاه کرده. به نظرم زنام از شما مردا یاد گرفتن کوتاه کردن ها، چون اول شما کوتاه کردین لباسا رو، بعد اونا کوتاه کرده. خب بله ما که دیگه 1-2 سال راجع به لباس زناب و حجاب و اینا فرض کنید تصمیم داریم هیچی نگیم، چون ما دیدیم هر چی میگیم راجع به حجاب و چادر عفت و عصمت مثل که این زنا با ما در افتیدن لج کردن، هی بومنا رو کوتاه‌تر میکنن. حیایی که نی به جان امام حسین قسم گاهی بعضی از زنای یه جوری تو خیابون میان که مردا روشون نمیشه اینجور بیان. چطور؟ هیچ مردی روش میشه تو خیابون پرهن اینجوری بپوشه، پاش لخ باشه،
آستین نداشته باشه اینطوری بیاد راه بره، هیچ مردی روش میشه. روش میشه، اما اینا روشون میشه. خدا بیامرزدت این دل شب جمعه آخر ماه رمضان حاجی انصاری از منبری خوب بود، یک تکه‌ای گفت خیلی شیرین هم بودم. مرحوم حاجی انصاری میگفت ساعت 12 شب ما منبر بود تموم شد، ما محرم سفر بود، از خیابون بوزرجمهری اومدیم بریم، یه وقت رسیدیم جلوی مسافرخونه، همین که با ماشین رفتیم دیدیم آقا یه زن لخ از توی این پله‌های مسافرخونه اومد پایین، اومد تو خیابون لخ داره میدوه. یه وقت دنبال سرش یه پسره هم داره میدوه، هی صداش میداره مهین بیا، میگه نمیام. گفت چرا نمیای؟ گفت برای که زن نجیب به درد تو نمیخوره. لخت اومده تو خیابون میگه زن نجیب به درد تو نمیخوره، اگه نجیبشینه دیگه نانجیبشیه. بذار اینا نجیباشن، زن نجیب به درد تو نمیخوره. یه سنوار کنم پیرمرده قباشو در آورده بابا تا کرده گذاشته زیر سرش خوابیده، پسر تاجران پشت میره تجارت نشستن. یه یارو اومد گفت آقا، گفت بله، گفت برای نمونه گندم چقدر داری یا برنج مثلا؟ گفت تو چقدر میخوای؟ گفت من خیلی. گفت منم خیلی دارم. گفت چقدر داری؟ گفت هرچی بخوای. گفت من 200 تن مثلا برنج میخوام. گفت خب دارم 300 تن. چند قیمت چم جور شد؟ نه پولا رو دادم. یارو خریداره و مشتری گفت جنسا. گفت جنس بود فردا تحویل بگیری. گفت چرا؟ گفت به جهت اینکه جنس تو انباره. گفت 10-15 تا اینجای کارگرای بیکار نشستن، بگو یالا جنسا رو بیزن بیرون، من فردا نمیتونم که کار دارم. گفت در انبار قفله. گفت خب کلید بنداز وا کن. گفت کلیدش تو جیب بابامه جوونا، کلیدش تو جیب بابامه. بابام قبا رو در آورده تا کرده گذاشته زیر سرش خوابیده. منا حاضر نیستم برای 4 شی در آمده دنیا بابامو ناراحت کنم و از خواب بیدارش کنم. پول گیر میاد اما بابا گیر نمیاد. میخوای برو فردا بیانی؟ میخوای برو. گفت بس من میرم پولم هم بده. گفت بسم الله. پولشو گرفت رفت. یه ساعت گذشت پدره بیدار. گفت پسرتون معامله چیزی کردی؟ گفت نه بابا. گفت هیچ مشتری نیومد. گفت چرا؟ یکی هم اومد معامله عالی هم بود نشد، تقدیر ما نبود. هی پسره میخواد فرار کنه چیزی نگه، پدره بل نمیکن. گفت چطور تقدیر و قسمت نبود؟ گفت نبود دیگه. گفت کم و زیادش میگردی. گفت کم و زیاد چم کردیم، قیمت چم تموم شد، لکن اون عجله داد جنسا رو حالا میخواست ما نشد معامله. گفت خب بابا جنسا رو بهش میدادی. گفت جنسا تو انبار بود. گفت خب تو انبار بیوردیم بیرون. گفت درش گفت بود. گفت خب کلید مینداختی با میکردی. گفت بابا جون مثل که کلید تو جیب شما بود، گرفته بودی خوابیده بودی. بابا دست کرد تو جیبش دیگه. آره کلید تو جیبش. خیلی ناراحت. حال ما نقدی که برای بچه‌مون نداریم چرا کلیدو بزنیم تو جیبون؟ اینم یقدر ملاحظه کار باشه، ضرر بهش بخوره. گفت پسر جان ممنونم از این محبتت. محبت میاره، اما ای کاش من داشتم جبران میکردم. من که ندارم، فقط یه دونه گاو دارم، این گاو رو بهت میدم، یه دعا میزنم روش. جوونا گاو و ارث بابا مهم نیست، عمده دعای باباست. جاده صاف کن، دعا باباست. یه دونه دعا. گفت خیلی دعا کرد بسنن و خدایا به برکت همین گاو یک ثروت فوق العاده نصیب این بچم بکن که در زیر سایه این گاو یه ثروتی به این رسیده باشه که از ما دونسته باشه، از ما رسیده باشه. این دعا رو بابا کرد. 10-20 رو گذشت بابا مرد. بابا مرد. آقایون خدا چه صحنه ای درست کرد تا دعای پدر رو درباره پسر مستجاب کرد؟ چه صحنه ای؟ 2 تا پسر عموان تو بنی اسرائیل، یک دختر عمو دارن، هر دو اینو میخوان. آمدن سراغ دختر
دخترم، اون میگه منم میخوام، اون میگه منم میخوام. اون وقتا دوره بعدی بوده، یه دختر رو همش یه جا عروس میکردن. حالا خیلی خوب شده، مردم دست و دلوا شدن، نظر بلند شدن، ادعا جا هی عروسش میکنن و هی پشیمون میشن. اوضاعیه گفت خیلی اما دو به سلامه اومدن برای خواستگاریش. ای وای ای وای، تو روزنامه کثیف اطلاعات خوندم یه خانم یه نظریه فرموده بودن، این نظریه پر از لجن رو چاپ کرده بودن. اون چی بود؟ تو روزنامه خوندم یه خانمی نظریه دادن به عقیده من اگر بخوان آمار طلاق کم بشه، مردم زناشون رو کمتر طلاق بدن، باید به این نظریه من عمل کنن. نظریه‌تون چیه خانم؟ نظریهشون این بوده همینجوری چون ازدواج میکنن بعد پشیمون میشن، خوب قبل از ازدواج یه 3-4 ماهی این پسره که دخترن میخواد بگیره با همدیگه اونس بگیرن، یه چند تا مسافرتی برن، چند تا گردشی برن، چند تا کاری بکنن، بعد اگه همدیگه رو پسندیدن همه جور، بعد برن محضر 26 همدیگه رو برای همدیگه عرض کنن. درست؟ خب مگه این نظریه آقای کافی بده؟ حالا گوش کن بدی و خوبیشو برات میگم. شاید 4 ماهی پسره جوون با این دختره همه جا رفتن و اومدن و همه کار کردن، بعد 4 ماه پسره گفت اینو نمیخوام، یعنی بعد 4 ماه این پسره باز بره 4 ماه با یه دختر دیگه، این دخترم 4 ماه بره با یه پسر دیگه، باز همو نمیخوام، باز 4 ماه این پسره با یه دختر دیگه، این دختره با یه پسر دیگه، یه این پسره بشه زناکن، این دخترم بشه زانیه. شما نظریه فرمودی این زندگیه یه اصلا قابل چاپه. درست پیش کفم درست میگم یعنی ساده برم. ای خدا ای خدا ای خدا چی بگم؟ آیون عزیز، برادرای عزیز، دو تا پسرمو اومدن برای خواستگاری دخترمو. بابای دختره تو شیر کرد، این خب هر دو بچه‌های برادرتن، به هر کدوم بگه آره و یه دیگه بعدش میاد زنگی کرد. گفت بابا من که نمیخوام زن شما بشم، این دخترم میخواد زن شما بشه. دخترتون کدومی از اینا رو میخوای؟ دخترم زرنگ‌تر از بابا. گفت بابا جون باید فکر کنم، شب بهتون میگم کدومو میخوام. حالا برم. اینا رفتن، شب به دختره گفت کدومی که رو میخوای؟ گفت بابا جون من نگاه نمی کنم گوشا باز باشه، باباها گوش کنن. گفت بابا جون من نگاه نمی کنم کدوم یک از این پسر عموام خونش بزرگتره، پولدارتره، خوشگلتره، قشنگتره، زیباتره، به اینا توجه ندارم. آی بابا هر کدوم از این پسر عموام دین بیشتر دارن، من اونو میخوام. شما رو به امام زمان قسم های باباها، آی مادرها، تو خونه هاتون دختری تربیت کردین که شوهر دیندار رو دوست داشته باشید. همچی دختری دارید تو خونه هاتون که روتون به علی بشه بگید این دختر مال ما، این نتیجه زندگی ما و عمر ما و تعلیم و تربیت ما. نه آیون عزیز، گفت من شوهر دیندار میخوام. شوهر دیندار میخوای؟ آره. بابا عزیز بعد مسئولیتی به گردنش انداخت، به گردنش انداخت. شوهر دیندار میخواد. یه مقداری نشسته کرد و دید اون یکی دیندارتره. گفت بسیار خوب. اون یکی دیندارتره. گفت منم همونو میخوام. آقا دختره رو عقد کردن دادن اون، دختره رو برداشت برد خونه. یه چند شبی که از قصه ازدواج گذشت، او پسرموه فهمید او پسرمو دختره رو برد. نصف شب پاشد اومد در خونش در زد. نو داماد تو اجله پلو نو عروسش دید در میزنن، اومد دقیقه به در آمد نگاه کردید پسر عموش. گفت کاری دارید بفرمایید تو. گفت بیا تو کوچه کارت دارم. اومد تو کوچه. گفت شما دختر عمو رو گرفتی؟ گفت آره. راستی؟ گفت برای خونش هم آوردی؟ گفت بله. شمشیرشو کشید تو کوچه سرشو برید. این نو داماد مثل مرغ سرکنده میپره بالا میاد پایین، تو خونش قلب خورد مرد. اونم درید شمشیره رو برداشت رفت تو خونه شست و گرفت خوابید راحت. نو عروس یه نیم ساعت گذشت دید شوهرش نیامد. 3 روز شد نیامد، 1 ساعت شد نیامد. عجب.
یه وقت پاشد اومد ببینه چه شده، دید شوهرش تو خونش قلب خورده مرده. داد آی مردم شوهرمو کشتن، ملت ریختن. اول رفتن در خونه او پسرمو خبرش کنن، او بی انصاف هم مثل یه آدمی که هیچ جا خبر نداره پاشد اومد. وا ابن عما پسر عموجان خودش کشتن. وا ابن عماش بلند شد گفت بنی اسرائیل یا باید قاتل پسر عمو بدین دستم من بکشمش، یا باید خونبهاشو بدین به من. همه دیگر رو جمع کردن، تو کشتیش نه، تو کشتیش نه، تو کشتیش نه، تو کشتیش نه، ما که نکشتیم خونبهای چیشو بدیم؟ دعوا کشف پیدا کرد تا پیش موسی هم رو راست میگن، یا باید قاتلشو بدید یا خونبهاشو. دعوا حل نشد، جبرائیل آمد. این آیه‌ای که اول منبرم خوندم این راه حلیه که خدا گذاشت وسط. چیه؟ و اذ قال موسی لقومه ان الله یأمرکم ان تذبحوا بقرة قالوا اتتخذنا هزوا قال اعوذ بالله ان اكون من الجاهلین. موسی گفت خدا میگه اینا اگه میخوان قال تموشه یه گاو بگیرن بکشن، بدن گاوه رو بزنن به بدن این مقتول، خدا این مرده رو زنده میکنه، خودش میگه قاتلم چیه. بهانه های بنی اسرائیلی که میگن مال اینجاست. قالوا ادع لنا ربک یبین لنا ما هی. بنی اسرائیل گفت جناب موسی اون گاوی که خدا گفته باید چی جور باشه؟ قال انه یقول انها بقرة لا فارغ ولا بکر عوان بین ذلک ففعلوا ما تؤمرون. گفت خدا میگه ای گاو باید یه گاوی باشد، نه پیر باشد نه جوان، لا فارغ ولا بکر عوان بین ذلک، بین جوانی و پیری باشد. دل کردن بنی اسرائیل نه. قالوا ادع لنا ربک یبین لنا ما لونها. گفتن موسی از خدا بخواه این گاو رنگش چجور باشد. قال انه یقول انها بقرة صفراء فاضع لونها تسر الناظرین. گفت خدا میگه این گاو باید این گاو زرد رنگی باشه، یه زرد خوشگلی که هر که نگاش میکنه خوشش بیاد. این دو تا نشونه شد، نه پیر و نه جوون یک، زرد خوشگل دو. ول کردن بنی اسرائیل نه. قالوا ادع لنا ربک یبین لنا ما هی ان البقرة تشابه علینا. گفتن موسی از خدا بخواه درست نشونیاشو بده، این گاو بر ما مشتبه شده. قال انه یقول انها بقرة لا ذلول تثیر الارض ولا تسقی الارض مسلمة ناشیة فیها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا یفعلون. گفت خدا میگه ای گاو باید ای گاو باشه، زمین شخم نکرده باشه، آبیاری زمین هم نکرده باشه، نقص بدنی هم نداشته باشه. شد 4 تا نشونه، نه پیر و نه جوان یک، زرد و خوشگل دو، شخم آبیاری نکرده باشه 3، نقص بدنی هم نداشته باشه 4. اینا هر جور رفتن همچه گاوی پیدا کنن که 4 تا نشونه داشته باشه نداشت. آمدن گفتن موسی نمیشه یه گاو دیگه باشه. موسی گفت خدا نمیشه یه گاو دیگه باشه. خدا هم پاشو تو یک کفش کرد گفت نه حتما بودن میخوام. اما اینا هر جور رفتن نمیشه. یه وقت یه یارو پیدا شد گفت من یه گاو دیگه سراغ دارم. همه بنی اسرائیل را آورد در خانه او پسر تاجره‌ای که باباش گاو بهش داده بود و براش دعا کرده بود. گوشا باز بود، آمدون نگاه کردن، گاوه نه پیر نه جوان، زرد خوشگلی هم شغل کرده نه آبیاری کرده نه نقص بدنی هم که همینی که میخوان همینه. گفتن آقا جون ما تو همچه قافیه گیر کردیم، دوای درد ما گاو شماست. چند؟ گفت آیا میدونید من میلیونرم، این گاو ما و اینا تو زندگیم اثری نداره.
اما چون این گاو از بابام به من رسیده و من هر وقت چشمم به این گاو میفته به یاد بابام میفته. بله، هر وقت من چشمم به این گاو میفته یاد بابام میفتم، دلم میخواد اگه این گاو رو خواستم بفروشم با اجازه مادر بفروشم. مادر جان بنی اسرائیل توی قافیه گیر کردن، گاو رو میخوان بخرن چند؟ گفت پسر جان بگو 200 درهم. گفت میگه 200 مسخره کردی، گاوی که 5 درهم 200 درهم. گفت نمیخوان بریم. آقا اینا رفتن، 2 قدم رفتن، گفتن بابا رو هم میداریم میدیم دیگه، کلک رو میکنیم. آقا بیایید 200 درهم رو بگیر. گفت واقعش اون وقت مادرم راضی بود. سبون حالم راضیه؟ گفت مادر جان بنی اسرائیل 200 درهم رو آوردن چیکار کنیم؟ گفت پسر جان بگو 400 درهم. گفت میگه 400 درهم مسخره کردی. گفت نه اون وقت قیمتش بود حالا قیمتش بود 400 درهم نمیخون. گفت بریم. رفتن باز پشیمون شدن، رو هم گذاشتن اومدن. آقا بیا 400 درهم رو بگیر. گفت واقعش اون وقت مادرم راضی بود. سب کنیدم حالام راضیه. مادر جون 400 درهم رو آوردن چند؟ گفت پسر جان بگو 800 درهم. اما معطلتون نکنم، کار به جایی رسید. مادره گفت پسر جان اگر بنی اسرائیل حاضرن گاو تو ببرن، گاو تو بکشن، پوستشو بکنن، تو پوستش پر از طلا و نقره کنن، برات بیارن این گاو مال اونا به هلونه. یکی 2 تا گفتن نه و بقیه گفتن بابا خوبه بده بریم، میترسیم بریم برگردیم گیرون‌تر شه، خوبه بده بریم. گاوه رو گرفتن بردن کشتن، پوستش هم کندن، پر از طلا و نقره آوردن. آمدن پیش موسی، آقا این گاو کشته شده حال چیکارش کنیم؟ گفت دمشو بزنیم به بدن این مقتول. دمشو؟ ما برای یه دم اینقدر پول بدیم؟ گفت بله. دم گاوه رو زدن به بدن مقتول. خدا مرده رو زندهش کرد، پاشد نشست. گفتن پسر جان قاتلت کیه؟ گفت همین پسرم. پسرم رو کشتن. این پسری که زنده شده بود سالا با نوعروسش زندگی کرد، آبا از جو افتاد. این همه چرخ زدن تو قرآن برای یه کلمه که خواستم به شما جوونا بگم. گوش کنید. موسی خلوت کرد با خدا، گفت خدا من که میدونم تو هم که میدونی دم گاو که مرده زنده نمیکنه، تو زنده کردی. چطور شد بنی اسرائیل هرچی گفتن یه گاو دیگه گفتی همین گاو؟ خطاب رسید آی موسی برای که ما خواستیم دعای او پدر رو درباره این پسر مستجاب کنیم، خواستیم چیزی گیر این پسر تاجره بیاد چون باباش براش دعا کرد. گوش دارید جوون؟ از بابا و رضایت بابا جدا نشید جانم. دامنه عرایض رو جمع کنم،